من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. بینندگان عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه دیگر از رشته برنامه حیات طیبه در خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی هستیم. هر از چندگاهی اقتباسی رو که از آیه قرآنی در سوره مبارکه نحل درباره این برنامه داشتیم خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی یادآوری میکنم با ذکر آیه قرآنی و سخن رب العالمین که من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبه. کسی که کار خوب انجام بده، اما از خانم یا آقا، زن یا مرد، به شرط اینکه اهل ایمان باشه، الله وعده میده که او رو از زندگی پاک و پاکیزه در دنیا برخوردار میکنه. ضمنی که در ادامه آیه بیان میشه که بهترین پاداش ها رو مطابق بهترین عملی که انجام داده در آخرت بهش عنایت میکنه که این از لطف و مرحمت الله تعالی است. اما یادآوری این آیه رو از این جهت انجام دادم و آیه رو یادآوری کردم که میخوایم در این قسمت از برنامه حیات طیبه نگاهی به عظمت دعا و نقش و جایگاه اون در زندگی داشته باشیم. خیلی کوتاه عرض بکنم که دعا همون عبادت هست و این فرمایش رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین هست که فرمودن الدعاء هو العباده، که دعا عبارت است از عبادت، عین عبادت هست، مغز عبادت هست، کن و محتوای اصلی عبادت دعاست. آنچنان که در بیان معنا و مفهوم دعا و توضیحات مرتبط با اون علما تصریح کردند که دعا اساساً بر دو قسم هست: دعای عبادت، همین که میگیم سبحان الله، الحمدلله، نماز میخونیم، نیایشی میکنیم، از اونجایی که توصیف الله سبحانه و تعالی است و اجرای فرمان الله سبحانه و تعالی است و بیان صریح رسول خدا صلی الله علیه و سلم است. غیر از این که در آیات فراوانی از قرآن کریم این نکته میاد، دعای عبادت هست، انجام عبادت هست. و دعای مسئلت، این که چیزی رو از الله سبحانه و تعالی میخوایم، رفع حاجتی رو درخواست و مسئلت میکنیم، که همین هم باز در معنا و مفهوم عبادت میگنجه، چون الله سبحانه و تعالی به خواستن و رفع حوایج و این که نیازهای خودمون رو بر اساس دستوراتش از او بخوایم و در بعد معنوی دعا و درخواست از الله سبحانه و تعالی بزرگترین سبب معنوی برای رفع حوایج هست که ما رفع حوایج خودمون رو از الله سبحانه و تعالی بخوایم. بنابراین چون این امر هم فرمانبرداری از امر و فرمان الله سبحانه و تعالی است، لذا عبادت محسوب میشه. احادیثی از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رو در این برنامه ذکر خواهیم کرد. از این جهت از ذکر سند اون خودداری میکنم که اصل رو بر این گذاشتیم که از احادیث صحیح استفاده بکنیم و به احادیث صحیح استدلال بکنیم. برای اینکه از فرصت استفاده بکنیم، به این حدیثی اشاره میکنم که پیش از این هم گذشت. رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین فرمودند الدعاء هو العباده، دعا همون عبادت هست. و بعد آیه قرآن رو خوندند و قال ربکم ادعونی استجب لکم، پروردگارتان فرمود مرا بخوانید تا شما را اجابت کنم. در ادامه آیه میاد ان الذين يستكبرون عن عبادتي ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرین، کسانی که از عبادت من خودداری کنند و تکبر بورزند با خفت و خواری وارد عذاب الهی و دوزخ خواهند شد.
در ابتدا فرمود و قال ربکم ادعونی مرا بخوانید ان الذین یستکبرون عن عبادتی، کسانی که از عبادت من خودداری بکنن، یعنی از دعا کردن که همون عبادت هست. این موضوع و تأثیر دعا در زندگی، دعا اهمیتش، جایگاه اون، نگاهی به آیات قرآن و احادیث نبوی خواهیم داشت. اما اینجا لازم میدونم علت انتخاب و ارتباط این موضوع با عنوان برنامه که حیات طیبه هست رو از این جهت عرض بکنم. دعا عبادت هست و عین عبادت هست و بزرگترین سبب مادی در رفع حوایج هست در نگاهمون به اون دعای مسئلت که نوع دوم دعا بود. در سوره مبارکه نحل عنوان برنامه حیات طیبه میاد که من عمل صالحا، کسی که کار صالح و شایسته انجام بده. دعا از جایگاه و منزلت و اهمیت خاص و ویژه‌ای در عبادت و در دین و زندگی برخوردار هست. من ذکر او انثی، زن باشه یا مرد باشه، و هو مؤمن، اهل ایمان باشه، فلنحینه حیاتا طیبه. و این با توجه به این که دعا سرآمد کارهای خوب و صالح و شایسته است، قطعاً و به یقین تأثیرات فراوانی در زندگی ما داره. شاید یک انسان ناباور، کسی که این حرفا رو نمیپذیره و اساساً نگاه بروندینی داره و در نگاه بروندینی خودش منکر این ارزش‌ها و مسائل و حقایق قرآنی است، شبهه ایجاد بکنه، بگه خب اگر دعا تأثیر داره، بیمار رو به جای اینکه به بیمارستان میبرید به مسجد ببرید، دعا بکنید براش. بیمار رو از بیمارستان مرخص بکنید، ببریدش به مسجد و اونجا دعا بکنید، ببینید خوب میشه یا نه. اساساً چون مفهوم دعا رو نفهمیده، چون لجاجت کرده، همچین شبهه سست و رکیکی رو مطرح میکنه. وگرنه در چارچوب قوانینی که الله سبحانه و تعالی در زندگی ما قرار داده، زندگی ما بر اساس اسباب هست. اسباب مادی، اسباب معنوی. اسباب مادی مثلا الله سبحانه و تعالی برای رفع تشنگی آب رو سبب رفع تشنگی قرار داده. در اسباب مرتبط با جسم و پیکر و بیماری های انسان، اسبابی مادی یا حسی و اسبابی معنوی قرار داده. اسباب حسی چیه؟ این که به پزشک مراجعه بکنی، به بیمارستان مراجعه بکنی، به متخصص مراجعه بکنی، بیماریت رو تشخیص بده و داروی تجربه شده و یا با استفاده از یافته‌های علمی و پزشکی اون دارویی رو و درمانی رو که مناسب حال این بیمار هست رو تجویز بکنه و ادامه بده. اما اسباب معنوی هم وجود داره. دعا کردن از الله که شفا دهنده هست، درخواست بهبودی بیماری نمودن. موضوع اینه که اشکال این شبهه پرداز در اینجا اینه که گمان برده که استفاده همزمان و یا اولویت دادن به برخی از اسباب نسبت به برخی دیگر که در نگاه دینی ما اسباب معنوی رو بر اسباب مادی ترجیح میدیم، این به معنای تعارض هست، بدون اینکه سایر اسباب رو ترک بکنیم. چرا؟ چون وجود ما انسان‌ها مرکب از جسم و روح هست. یک سری اسباب مرتبط با بخش جسمانی وجود ما انسان‌ها و بخشی دیگر از اسباب به عنوان اسباب معنوی متوجه اون نیازهای روحی و روانی ما میشه. و از اونجایی که این جسم و روح با هم و در کنار هم به صورت مرتبط وجود انسانی ما رو تشکیل میدن، چه بسا این اسباب بدون اینکه تضاد و تعارضی با یکدیگر پیدا بکنند، در یکدیگر خلط و مخلوط و قاطی میشن از جهت اسباب بودنشون، از جهت تأثیراتی که الله سبحانه و تعالی در اینها داده و چه بسا از جهت عوارضی هم که میتونه داشته باشه. ارتباطی که بین بیماری‌های جسمی و بیماری‌های روحی و روانی وجود داره.
نکته دیگر دقیقاً همینه که یافته های علمی، یافته های بشری بر اساس بررسی ها و مطالعات روانشناختی که غلبه اسباب معنوی در این شاخه از علوم هست و همچنین روانپزشکی که جنبه حسی و مادی در این موضوع بیشتر هست، این رو نشون میده که دعا تأثیر فراوانی در زندگی داره. دلایل فراوان و دستگان دلایل دیگری رو هم میشه در رد بر این شبهه مطرح کرد، اما انسان مسلمان بدور از شبهات، بدور از این که در دلش کجی باشه، آنچه رو که امر و فرمان الله سبحانه و تعالی است انجام میده. از اسباب مادی و معنوی برای پیشبرد مقاصد و منافع زندگی خودش که امر و فرمان الله سبحانه و تعالی هست استفاده میکنه، اما نه بر اساس صرفاً قاعده علت و معلول و این که مثلا آیا من این کار رو انجام بدم حکمتش چیه. اینها از جهت ارتباط بیشتر و استئناس و انس و الفت گرفتن با ارزش‌های دینی خوبه، اما مبنای عمل نیست. انسان مؤمن رفتار مادی و معنوی او، زندگی او بر اساس راهنمودهای الله و رسول، البته به فهم بهترین های این امت، به فهم سلف صالح رضوان الله علیهم اجمعین، در رأسشون صحابه بزرگوار رسول خدا صلی الله علیه و سلم، بر اساس فهم اونها عمل میکنه. و اما دعا و تأثیرات اون در زندگی پاک و پاکیزه میخوایم، در کنار به کارگیری سایر اسباب از دعا غافل نشیم. به عنوان مثال در موضوع تربیت فرزندان، اللهم اصلح لی فی ذریتی، یا الله فرزندان من رو صالح بگردان. چقدر ما در زندگی دغدغه مادیات و نیازهای مادی و روزمرگی‌های خانواده‌مون رو داریم و این خوبه، از باب مسئولیت شناسی، این وظیفه شناسی است که یک انسان به نیازها و دغدغه‌های زندگانی همسر و یا فرزندان خودش اهمیت بده. اما موضوعی که کمتر احساس مسئولیت می‌کنیم اینه که در ابعاد معنوی اون توجه لازم رو به نیازها و ضرورتهای زندگانی عزیزان خودمون نداریم، حالان که الله سبحانه و تعالی می‌فرماید یا ایها الذین آمنو، ای کسانی که ایمان آوردید. خطابش به من و شماست. انسان مسلمان وقتی که این خطابهای الهی رو در قرآن کریم میخونه یا ایها الناس، بگه این استحضار رو داشته باشه که من یکی از همین انسانها هستم، گوش به فرمان الله باشم. لبیک یا رب، فرمایش الله چیه؟ یا ایها الناس، من یکی از این مردم هستم، من یکی از این انسانها هستم. عظمت فرمان الله سبحانه و تعالی رو مورد توجه قرار بده. یا ایها الذین آمنو، این فرمان و این خطاب الله سبحانه و تعالی رو مورد توجه قرار بده که من یکی از این مردمانی هستم که ایمان آوردم. الله چی میخواد به من بگه و چه فرمانی داده؟ یا ایها الذین آمنو قوا انفسکم و اهلیکم نارا، خودتون رو و فرزندانتون رو از عذاب الهی و خانواده‌تون رو از عذاب الهی نجات بدید. بنابراین وقتی که مسئولیت ما صرفاً مسئولیت‌های مادی نیست، بلکه در کنار مسئولیت‌های مادیمون مسئولیت‌های معنوی و وظایفی داریم که در آیات قرآن کریم، در احادیث نبوی بیان میشه، از جمله تربیت درست فرزندانمون، نمیتونیم نسبت به اسباب معنوی در این زمینه بی تفاوت باشیم. از جمله اسباب معنوی تأثیرگذار در صلاح و صالح بودن فرزندان و خانواده ما دعا هست. اللهم اصلح لی فی ذریتی. بهترین بندگان الله رو در قرآن کریم میبینیم که الله سبحانه و تعالی به ما معرفی میکنه که دعا میکنند رب اجعلنی مقیم الصلاة و من ذریتی ربنا و تقبل دعا. پروردگارا من رو و فرزندانم رو از جمله برپادارندگان نماز قرار بده.
رب اجعلنی مقیم الصلاة و من ذریتی. به این آیات باید توجه داشته باشیم که اهمیت دعا و البته با قطعیت، به قطع یقین میشه گفت، آیات قرآن این رو میگه، احادیث نبوی این رو میگه، تجربه های زندگانی بهترین های این امت این رو میگه که دعا تأثیر عظیم، بزرگ و بسزایی در زندگی ما انسان ها داره. غیر از اینه که یک انسان مسئولیت شناس در قبال خودش، در قبال جامعهش، در قبال خانوادهش، در قبال فرزندانش به موضوع دعا اهمیت میده، از جمله به خاطر دلایلی که قبل از این ذکر شد. در کنارش به این نکته توجه بکنیم که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند لیس شیء اکرم علی الله تعالی من الدعاء. هیچ کاری نزد الله متعال ارزشمندتر از دعا نیست. ولی دعا به سبک و روش رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، نه اینکه ما بیایم بر اساس تصورات ذهنی خودمون یا بر اساس پاری از اوهام و خیالات به ادعای اینکه این مجرب هست و این چنین است و تجربه کردیم و تجربه شده و مسائلی از این دست بخوایم خودسرانه در موضوع دعا عمل بکنیم. و از این روز که علما میگن بهترین دعا دعاهای قرآنی و دعاهای مأثور و برگرفته از سنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و آثار صحابه رضوان الله علیهم اجمعین هست. مثالی عرض بکنم خدمت شما. رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین فرمودند اقرب ما یکون به العبد من ربه و هو صائم. نزدیکترین حالت بنده به پروردگارش حالت سجده هست. وقتی که انسان در برابر الله کرنش کرده، سجده کرده، این وقت نزدیکترین زمان و نزدیکترین حالتی هست که یک بنده به پروردگارش داره. و رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین فرمودند که در این حالت زیاد دعا بکنید. بله. خب در هر رکعتی در نماز 2 سجده میکنیم. چرا؟ چون این روش رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هست. صلوا کما رأیتمونی اصلی. حالا یکی بیاد بگه که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که بهترین حالت بنده به پروردگارش حالت سجده است. من به جایی که 2 سجده بکنم 3 سجده میکنم تا به الله نزدیکتر باشم. نه، چون با رسول الله صلی الله علیه و سلم و سنت ایشون مخالفت کرده، از راه و روش ایشون دور شده. بنابراین عبادتی که انجام میدیم از جمله دعا باید به روش رسول الله صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین و توأم با آدابش باشه که در این امر هم عبادت به معنای درست انجام شده که نیت صادقانه و خالصانه درش هست و هم تبعیت از رسول خدا صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین. اونجاست که آدم اثر دعا رو خیلی زود در زندگی خودش میبینه. زنده و سربلند باشید. الله یگانه معبود بر حق نگهدارتون.